حدود 1 سال قبل پس از سقوط زنجیروار مراکز استانها بالاخره پایتخت دست طالبان افتاد. اینجا یکی از نقاط شهر کابل است. امروز نخستین روز حضور دوباره طالبان در شهر کابل هست. اشرف غنی رئیس جمهور فرار کرده بود. آمریکایی‌ها در حال خروج از فرودگاه کابل آخرین پایگاه خود در افغانستان بودند. خیلی طول نکشید که خیابان‌های پایتخت دوباره شلوغ شد. روز دوم حضور طالبان در کابل. مردمی که 20 سال قربانی جنگ و اشغال آمریکا و شرکایش شده بودند، از اینکه جنگ تمام شده و از اوضاع و احساس خود میگفتند. قبلا که می اومدیم تو این شهر از چیز میترسیدیم، از مردم شهر میترسیدیم. فهمیدی؟ تا 12 شب که ما میگردیم موبایل و 1000 افغانی رو ما رو میکشت. اما همزمان آثار جنگ و 20 سال اشغالگری آمریکا در افغانستان یکی یکی آشکار میشد. از همه مهمتر مشکلات اقتصادی، فقر و بیکاری بود. آمریکا و دولت دستنشانده‌اش بانک‌های افغانستان را قبل از خروج جارو کرده بود. آمریکایی‌ها همزمان عده‌ای را هم که پول داشتند با خود می‌بردند. و البته آمریکایی‌ها به این اقدامات بسنده نکردند، بلکه دست کم 9 میلیارد دلار دارایی خارجی مردم افغانستان را مصادره یا مسدود کردند. تحریم‌های آمریکا مردم افغانستان را در 1 سال گذشته با مشکلات اقتصادی شدیدی مواجه کرد. کاربار خیلی خرابه، وضعیت همه خراب است. ما پول نداریم برای خوردن. البته در کنار مشکلات امنیتی همچون حملات داعش، اینها همه مشکلات نبود. طالبان هم در داخل کشور تاکنون به همه صداها گوش ندادند. کابینه طالبان حدود 1 سالی است که با سرپرستی اداره می شود و زنان و دختران نیز از برخی حقوق خود محروم شدند. آنچه که پس از 20 سال جنگ و اشغال متجاوزان از افغانستان مانده است، سرزمین سوخته بیش نیست. اکنون طالبان هستند مردم رنج دیده افغانستان و انبوهی از مشکلات. بهنام یزدانی، خبررسانی صدا و سیما، کابل.